این کولر از کجا اومده؟ راستشو بگو. خب گفتم دیگه گیتی، اقبال خان فرستاده. دروغگو. من چرا باید دروغ بگم؟ اون بابای توه. خب نگرانت شده گیتی. حتما حس کرده که دخترش داره اذیت میشه، واسه همین این کارو کرده. الان به بچه ها میگم که بیان نصبش کنن. نصبش نکنن، بیان ببرنش. من هدیه‌ای که بابام فرستاده رو نمیخوام. و غیرت تو کجا مونده ها؟ چرا این هدیه رو قبول کردی؟ بگو. اون غیرت به چه دردی میخوره گیتی؟ وقتی عزیزا تو سختی باشن. غیرت تو میتونه بمیره، اما غیرت من نه.